آیا تا الان بین مرز امید و ناامیدی قرار گرفتی؟ جایی که زندگیت شبیه نشستن در کنار یک جاده شلوغ هست، بی هدف، تنها، فراموش شده و شاید در درونت یک چیزی فریاد میزنه آیا کسی صدای من رو میشنود؟ خیلی سخته. اگر در چنین حالتی هست یا بودی موعظه برای تو هست. امروز میخوایم درباره یک مرد کور، گدا، که فقط با شنیدن صدای عیسی تمام زندگیش تغییر کرد صحبت بکنیم. و اون صدا امروز هم تو رو صدا میکنه تا بلند شی و اون عبای گدایی خودت رو زمین بذاری یا لباس گدایی. من بین کلمه عبا و ردا مشکل داشتم، برای همین در بالا نوشتم لباس گدایی، ولی امروز متوجه شدم با ایزان کمک به من کردن که کدومش درست تر هست. اون عبای گداییت رو زمین بذاری و برخیزی و شفای واقعی بگیری. میدونی خیلی مهم هست. تا عبای گدایی رو تو پایین نذاری شفا نمیگیری. از کجا میفهمیم؟ از کتاب مقدس. در کتاب مقدس، کتاب مرقس، راجع به یک عزیزی صحبت میکنه. در فصل 10 راجع به عزیزی صحبت میکنه که اسمش توی کتاب مقدس آمد و 2000 سال راجبش صحبت میشه. خیلی مهم عزیزان این داستان. پادشاهان زیادی آمدن، فیلسوفان زیادی آمدن، نمیدونم فاتحان زیادی آمدن، اما به این شکل اسمشون توی کتاب مقدس نیومده که هر روز ما راجبش صحبت کنیم. اما یک مرد کور، یک مرد گدا، یک مرد تنها، یک مرد بیکس، یک مرد ناامید، شکست خورده، فراموش شده، اسمش توی کتاب مقدس میاد و 2000 سال ما صحبت میکنیم و تا آمدن عیسی باز راجبش صحبت میکنیم. پس باید داستان مهمی باشه و برای ما بتونیم الگویی باشه ازش درس بگیریم. بیایم بخونیم با هم مرقس فصل 10 آیه 46 تا 52 با هم میخونیم که ببینیم در این آیات چه چیزی قرار داره. آنگاه به اریحا آمدند و چون عیسی با شاگردان خود و جمعیتی انبوه اریحا را ترک می‌گفت، گدایی کور به نام بارتیمائوس پسر تیمائوس در کناره راه نشسته بود. چون شنید که عیسی ناصری است، فریاد برکشید ای عیسی پسر داوود، بر من رحم کن. بسیاری از مردم بر او عتاب کردند خاموش شو، اما او بیشتر فریاد میزد ای پسر داوود، بر من رحم کن. عیسی ایستاد و فرمود او را فراخوانید. پس آن مرد کور را فراخوانده به وی گفتند دل قوی دار، برخیز که تو را میخواند. او بیدرنگ عبای خود را به کناره انداخته از جای برخاست و نزد عیسی آمد. عیسی از او پرسید چه میخوای برایت بکنم؟ پاسخ داد استاد میخواهم بینا شوم. عیسی به او فرمود برو که ایمان تو را شفا داده است. آن مرد در دم بینایی خود را باز یافت و از پی عیسی روانه شد. وقتی نگاه میکنیم این آیات رو، در نگاه اول چقدر زیبا یک معجزه اتفاق افتاد. عیسی یک معجزه‌ای کرد. خب در نگاه کلی عیسی یک معجزه‌ای کرده و جالب هست. پس عیسی به عنوان یک معجزه کننده شناخته میشه. اما در عمق این آیات عزیزان چیزایی نهفته که نیاز هست ما ازش اطلاع داشته باشیم، بدونیم. در آیه 46 اسلاید بعدی رو اگه بزنید، در آیه 46 میگه آنگاه به اریحا آمدن و چون عیسی با شاگردان خود و جمعی انبوه اریحا را ترک می‌گفتند، گدایی کور به نام بارتیمائوس پسر تیمائوس در کنار راه نشسته بود. عیسی به اریحا وارد میشه و بعد از اریحا چیکار میکنه؟ خارج میشه. اریحا در اون زمان یکی از شهرهای مهم و شلوغ بود در اسرائیل و در میان این شخصی نابینا و فقیر در کناره راه نشسته.
و در اون زمان در علیها در ورودی و خروجی شهرها گداها می نشستن برای کمک. مثلا اگر این راه بود، کناره های راه گداها می نشستن و بقیه از مردم عادی از میانش عبور میکردن، از بین این گداها. میدونید ورودی و خروجی های شهر این بود. در این میان داره مشخصات شخصی رو به ما میده. شخصی به نام بارتیمائوس، پسر تیمائوس. یک هویت داره این شخص، نام داره، هویت داره و در رابطه با اون جایگاه اجتماعیش هم صحبت میکنه. مردی چی بود؟ گدا بود، کور بود، ناتوان بود و میدونیم کور و گدا به این شکل تصورش کن تو ذهن خودت. یک شخص فراموش شده از نگاه کی؟ جامعه. این بارتیمائوس یک شخص کاملا فراموش شده است نگاه جامعه هست. او نام دارد اما آینده ندارد. هویت داره اما سرنوشت نیست، امید نیست، هیچ چیزی نیست. و اون نماینده هر کسی هست که امروز در کناره زندگی خودش نشسته. در کناره زندگی خودش نشسته و فکر میکنه که من تنها هستم، من کسی منو دوست نداره، همه منو کنار گذاشتن، من فراموش شده هستم، من هیچی ندارم. میدونی؟ بارتیمائوس نماینده این افراد هست. و اگر تو در چنین حالتی هستی یا بودی، بارتیمائوس رو امروز خوب گوش بده. تصور کن این مرد با لباس پاره، کور، کنار خیابان نشسته. الان امروز ما میبینیم چنین افرادی، امروز ما میبینیم. اما بارتیمائوس گوشهای خودش رو تیز کرده تا صدایی رو بشنوه که برای دیگران اهمیت ندارن. این صدا برای او، این صدا برای او نشانه امید هست. عزیزان، موقعیت اجتماعی تو، موقعیت فیزیکی تو اصلا مهم نیست. خداوند تو رو به نام میشناسه. برای خداوند در چه شرایط و موقعیتی هستی، جسمت، فکرت در چه شرایطی هست، جسمت در چه شرایطی هست اصلا مهم نیست، چون او تو رو با نام میشناسه. حتی اگر در کناره راه زندگی نشستی، او تو رو میشناسه و میخواد با تو بشینه و صحبت بکنه. آیه 47 میگه چون شنید که عیسی ناصری است، فریاد برکشید ای عیسی پسر داوود، بر من رحم کن. با اینکه نابینا بود اما گوشهاش شنواتر از چشمهای بینای خیلی ها بود. گوشهای او شنواتر و بیناتر از چشمهای خیلی ها بود. حتی در تایم امروز هم شخص چشم دارد، میگه گدا هم نیست، وضعیت خوبی هم داره، اما کور هست، فکر میکنه که میبینه. بارتیمائوس در زمان خودش و تا به امروز هم گوشهاش بیناتر از چشمان خیلی هست. او فقط راجع به عیسی نشنید، بلکه عیسی رو شناخت. میگه ای عیسی پسر داوود، بر من رحم کن. او رو به عنوان پسر داوود خطاب میکنه. این یک عنوان مسیحاییه. ای عیسی پسر داوود، این یک عنوان و مشخصه مسیحایی هست برای عیسی مسیح. یعنی پذیرفت که او نجات دهنده است، همون شخصیه که نجات میده. عزیزان، اگر میخوای یک نکته رو امروز یاد بگیری، این رو یاد بگیر. شفای جسمی، شفای روحی از دست عیسی مسیح، از شناخت درست هویت عیسی مسیح میاد. اگر هویت درست عیسی مسیح رو نمیشناسی، پس به دنبال گرفتن شفا از عیسی نباش. تو باید بشناسی از چه کسی چه چیزی میگیری. و بارتیمائوس بسیار خوب هویت عیسی رو میشناسه.
ای عیسی پسر داوود بر من رحم کن. چون در کتابشون در تورات نوشته از نسل داوود چی میاد؟ نجات دهنده خواهد آمد، از ریشه داوود نجات دهنده خواهد آمد. پس وقتی میگه ای عیسی پسر داوود، یعنی من پذیرفتم تو خداوند و نجات دهنده ای هستی که آمدی، پس تو بر من میتونی چیکار کنی؟ رحم بکنی. ایمان بارتیمائوس از چی میاد؟ از شنیدن میاد. ایمان بارتیمائوس از شنیدن میاد. او شنید راجع به عیسی، ندید. و در رومیان فصل 10 آیه 17 به ما میگه، 17 به ما میگه که پس ایمان از شنیدن پیام سرچشمه میگیرد و شنیدن پیام از طریق کلام مسیح میسر میشود. آنچه که اتفاق افتاد برای بارتیمائوس چیزیه که در کتاب مقدس تاییدش میکنه. ایمان از چی میاد؟ شنیدن. ما هیچ کدوم عیسی رو ندیدیم و ایمان آوردیم. چیکار شد؟ شنیدیم. نه؟ شنیدیم. و کسی که میشنوه و ایمان نمیاره چی؟ یعنی پرده داره گوشاش، نمیتونه، فکر میکنه میشنوه من نمیشنوه، قدرتشون نداره. و آیه 48 به ما میگه بسیاری از مردم بر او عتاب کردند که خاموش شود، اما او بیشتر فریاد میزند ای پسر داوود بر من رحم کن. عزیزان وقتی فریاد دعا بلند میشه مقاومت و مخالفت ها میاد. مخالفت ها میاد. مردم تلاش میکنن که او رو ساکت کنن. نه؟ ساکت باش. شاید فکر میکردن صداش مهم نیست. شاید فکر میکردن این مزاحم عیسی میشه. اما ایمان واقعی او در مقابل ساکت شوها تسلیم شد یا نشد؟ ایمانش تسلیم نمیشه، چون ایمان واقعی هر چقدر مردم او رو عتاب کنن ساکت شد، اما او بلندتر فریاد میزنه. اما او بیشتر فریاد زد ای پسر داوود بر من رحم کن. صدای ایمان عزیزان خاموش نمیشه. صدای ایمان حقیقی بلند و بلندتر هست. وقتی فریادهای تو در دعا بلند میشه صداهایی میاد عزیزان، صداهایی میاد. بیفایده است. تلاش نکن. ساکت باش. میدونی؟ این صداها میاد یا از طرف شیطان یا از احساسات خودت یا از دیگران که بیفایده است. ساکت باش. میخوان خاموشت کنن. اما صدای ایمان چیکار میکنه؟ اوج میگیره، بلندتر میشه و تو باید تسلیم نشی. این رو از بارتیمائوس یاد بگیر. نباید تسلیم بشی. آیه 49 عیسی ایستاد و فرمود او را فرا خوانید. پس آن مرد کور را فرا خوانده به وی گفتند دل قوی دار، برخیز که تو را میخواند. عیسی ایستاد عزیزان در میان جمعیت. عیسی حرکتش رو متوقف میکنه. این لحظه خیلی مهمه عزیزان. توجه کنید خداوند به صدای چی گوش داد؟ ایمان. نه موقعیت بارتیمائوس که گدایی بود با لباس پاره و چشمان نابینا. عیسی مسیح به صدای ایمان گوش داد و ایستاد. تصور کن یک رئیس جمهوری داره از میان جمعیتی عبور میکنه، ناگهان برای یک گدای خیابونی میسته. عجیب است نه؟ ولی عیسی دقیقاً همین کارو کرد. دقیقاً همین کارو کرد. خداوند صدای ایمان رو ساکت نمیکنه، بلکه به او جواب میده. صدایی که از ایمان میاد مردم ساکتش میکنن، اما خداوند بهش جواب میده. به بارتیمائوس جواب دادا و جالبه مردم چیکار میکنن؟ میخوان او رو ساکت کنن. ساکت باش. در آیه قبلی اینجا چیکار میکنن؟ تشویقش میکنن. همون مردمی که میخواستن ساکتش کنن الان میگه تشویقش میکنن. بیا دل قوی رو دار. تو رو چیکار میکنه؟ صدا میکنه. تو رو میخواند. خیلی وقتا مردمی که در اطراف ما هستن، حتی در خانواده ما هستن، میتونن سد راه باشن
و همان مردم مخالف خداوند میتونه تبدیلشون کنه به چی؟ یاری دهنده، دعوت کننده. خیلی ها رو میشناسم که گفت که وقتی ایمان آوردم خانه آدم بسیار مخالفت کردن، ترکم کردن، دیگه با هم صحبت نکردن، آقم کردن و بعد مدتی، سالی، 2 سال، 3 سال، 5 سال، بعد دوباره همین ها اومدن در آغوشم گرفتن. میدونید الان خوبن، با هم کاری ایمان نیاوردن ولی کاری ندارن. این شهادت ها آیا یاد چیزی نمیافتیم؟ این مردم نیستن؟ در آیه 48 میگه همه ساکتش میکردن، خاموش باش. در آیه 49 میگه ای دل قوی دار بیا، عیسی صدات میکنه. مردم جالبی داریم در همه جا. و آیه 50 میگه او بیدرنگ عبای خود را به کناری انداخت، از جای برخاست و نزد عیسی آمد. عبا شاید تنها دارایی این شخص بشه. میدونید نشانه ای از گدایی بود برای اون شخص. با اون درآمد کسب میکرد، زندگیش رو تأمین میکرد. ولی وقتی عیسی او رو صدا میکنه چه اتفاقی میفته؟ همه چیز رو رها میکنه، عبا رو کنار میذاره، برخاست و رفت پیش عیسی. مثل کسی که برای یک مصاحبه شغلی دعوتش میکنن، تمام دفترچه یادداشت خودش، کیف خودش، وسایل قدیمی خودش رو رها میکنه و با هیجان میدوه به سمت اون مصاحبه. اینجا این شخص اون دفتر کار خودش رو چکار میکنه؟ اون عبای گدایش رو که باش نون در میاد، دفتر کار خودش رو کنار میذاره و میره برای آنچه که جدید پیش روش هست، خداوند پیش روش قرار داده و اونها رو رها میکنه. چرا؟ چون به اون هویت قدیمی خودش دیگه نیازی نداره. میدونه در عیسی هویتی جدید به دست میاره و شاید برای همین دریافت همین ادا، برای پیدا کردن همین ادا، شاید ردا، این کلمه برای من یکم سخته، شاید براش خیلی تلاش کرده باشه، نه؟ شاید پولی هم داده باشه از دوستانش، یا شاید یک جایی پیداش کرده باشه، اما رهاش میکنه چون میگه من دیگه به این هویت قدیمی خودم نیاز ندارم. عزیزان ایمان واقعی گذشته و اون وابستگی ها رو رها میکنه. ایمان واقعی شخص رو به سوی حرکت به سمت مسیح میبره، به سوی مسیح، نه دور از مسیح. شخص امروز ایمان میاره، فردا دیگه تو کلیسا پیداش نمیشه. پس این ایمان نیست، هر چیز دیگه میتونه باشه، ایمان نیست. چون ایمان واقعی شخص رو به سوی عیسی مسیح میبره. پس اگر میگه ایمان آوردم، بله عیسی خداوند است، ولی دیگه ترک میکنه جمع کلیسا رو با ایماندارها نمیخواد، این میتونه هر چیزی باشه اما ایمان نیست. کسی که ایمان میاره دیگه به گذشته، کارهایی که توی گذشته انجام داده بر نمیگرده، به اون زندگی گناهالود بر نمیگرده. اگر میگه ایمان آوردم و در زندگی گناهالود گذشته خودش میخواد باشه و نمیخواد رهاش بکنه، هر چیزی میتونه باشه اما ایمان نیست. هر چیزی تو اسمشو میتونی بذاری اما ایمان به عیسی نیست. خیلی واضح بهتون بگم عزیزان، عبا نمادی از گذشته است در زندگی هر یک از ما. ما باید رها کنیم اون گذشتمون رو، اون شرم‌ها، اون وابستگی‌ها، اون ترس‌ها، اون اضطراب‌ها، اون ناامیدی‌ها، سردرگمی‌ها، پوچی، تنهایی، حتی هویتی که در گذشته داشتی رو باید ترک بکنی و در حضور عیسی مسیح بایستی تا هویت جدید، شخصیت جدید و طرز رفتار جدیدی رو به تو بده. اگر نمیخوای عبای گداییت رو رها بکنی، دنبال شفای واقعی نباش. باید عبای گدایی رو ترک کنی، بندازیش دور، بندازی کنار تا بتونی از دستان عیسی مسیح شفای واقعی رو دریافت بکنی. آیه 51 عیسی از او پرسید چه میخوای برایت بکنم؟ پاسخ داد استاد میخواهم بینا شوم. عیسی سوال میپرسه از این شخص، سوال میپرسه
نه اینکه نخواد، نمیدونه که این چی میخواد، برای اینکه او بتونه ایمانش رو به عیسی ابراز بکنه. عیسی این فرصت رو بهش میده، عیسی این فرصت رو براش مهیا میکنه تا او ایمانش رو ابراز بکنه. معمولا وقتی گدایی رو میبینیم میاد سمتمون کمک میخواد، نه؟ چه چیزی از ما میخواد؟ پول، غذا، لباس، نه؟ چیزای دنیایی. اما اینجا بارتیمائوس چی میخواد از عیسی؟ وقتی عیسی ازش میپرسه میگه چه میخوایی برایت بکنم، بارتیمائوس درخواست میکنه، بسیار مشخص و واضح درخواست میکنه و با ایمان درخواست میکنه. میگه چی؟ میگه چشم میخوام بینا شوم. و درخواست بارتیمائوس از ایمان هست. اینجا تو میفهمی چقدر ایمان داره به عیسی خداوند. تا اون زمان کسی بینایی رو شفا کوری رو بینا نکرده. الان این گدا اومده به جای اینکه پول بخواد، به جای اینکه لباس بخواد، به جای اینکه نمیدونم غذا بخواد، میگه من چشم میخوام. عیسی خیلی واضح میگه چشم میخوام. پس او چرا چشم میخواد؟ چون با عیسی ملاقات کرده، با خداوند ملاقات کرده و میگه من تو رو به عنوان خداوند میپذیرم ای پسر داوود، و از تو بهترین چیز که نیازم هست و بالاترین هست میخوام. عزیزان، خداوند میخواد اون صدای نیاز ما رو با زبان خودمون بشنوه. ایمان فقط در دل نیست، درخواست باید صریح باشه به نزد خداوند، واضح باشه. متی فصل 7 آیه 7 به ما میگه بخواهید که به شما داده خواهد شد. بخواهید که به شما داده خواهد شد. پس از خداوند بخواه، با ایمانی همچون بارتیمائوس بخواه، صریح، واضح و ایمان داشته باش که از دستان او دریافتش میکنی. آیه 52 میگه عیسی به او فرمود برو که ایمانت تو را شفا داده است. آن مرد در دم بینایی خود را باز یافت و در پی عیسی روانه شد. ایمان بارتیمائوس وسیله‌ای برای دریافت شفا شد. اما این شفای فیزیکی پایان داستان نیست عزیزان. شفای فیزیکی رو بارتیمائوس دریافت کرد، اما پایان داستان بارتیمائوس نیست. و میگه او برخاست و چیکار کرد؟ عیسی رو در پی او روانه شد، پیرو واقعی عیسی شد. عزیزان، هدف نهایی دعا و شفا پیروی هست. چرا دعا میکنیم؟ چرا شفا میگیریم؟ برای اینکه پیرو باشیم. خداوند ما رو فقط برای آسایش نمیخواد ما چیزی رو داشته باشیم در آسایش باشیم، بلکه میخواد این رو میده تا ما او شاگرد او باشیم، تا او رو پیروی کنیم. ایمان نه تنها شفا میاره بلکه پیروی میاره. من ایمان آوردم در عیسی مسیح، شفا گرفتم، آزاد شدم از همه چی، دیگه مسلمان نیستم، اما نمیخوام عیسی رو هم پیروی کنم. کلیسا نمیخوام حضور داشته باشم. نه، این ایمان نیست. هر چیزی هست ایمان نیست. میدونی؟ هر چیزی میتونی اسمشو بذاری، ایمان نیست. چون ایمان اگر شخص شفا یافته باشه پیرو میشه و عیسی مسیح شفا میده تا تو پیرو باشی. عزیزان، این مهمه. این برای عیسی این مهمه که تو شاگرد باشی. اگر نمیخوای شاگرد باشی باید به کجا سر بزنی؟ ایمانت رو ارزیابی کنی، تجدید نظر بکنی در ایمانت. عیسی مسیح ما رو صدا میکنه تا راحت زندگی کنیم، بله، شفا بگیریم، اما نه برای اینکه از او دور بشیم، تا در این راه با مسیح بریم. از پی کی رفت؟ عیسی روانه شد. در کدام مسیر؟ در مسیری که از اریحا خارج میشدن. عیسی، اگر آیات رو یادتون بیاد، آیات قبلی گفت که با شاگرداش داشت میرفت. یک نفر به این مسافرها اضافه شد، به این تیم یک نفر اضافه شد.
در زمانی که دارن خروج میکنن از عریها. کیه؟ بارتیمائوس، نه؟ پس ایمان ما رو به حرکت به سمت عیسی و با عیسی راه رفتن میبره. همون مردی که گدا بود، لباس بد، چشمان نابینا، داد میزنه عیسی مسیح به من کمک کن. نه؟ الان کجا هست؟ در تیم عیسی همراه با شاگردان در صف شاگردان حرکت میکنه. در صف شاگردان داره حرکت میکنه. فکر کن، تصور کن، چشماش باز شده، دلش پر از امید شده، لباس گدایی به تن نداره و با شاگردان و با عیسی داره راه میره. تصور کن چقدر این شخص الان شاد هست. از کجا اومد؟ این از کجا اومد؟ از شنیدن صدای عیسی و ایمان به این صدا. ندید، از شنیدن صداش اومد. این شخص ایمان آورد. رومیان چی به ما گفت؟ پس ایمان از شنیدن است و شنیدن از کلام مسیح. بارتیمائوس فقط شنید و ایمان آورد. اسلایدهای بعدی رو دارید. بارتیمائوس شنید و ایمان آورد. متی گفت به ما فصل 7 آیه 7 و 8 میگه بخواهید که به شما داده خواهد شد، بجویید که خواهید یافت، بکوبید در به رویتان گشوده خواهد شد. خداوند از ما میخواد که بخواهید، بجویید و بکوبید. اما کجا رو؟ کجا رو؟ قدرت‌های دنیایی؟ آن چیزی که تو فکرت هست؟ میگه نه، خداوند رو بجو، از خداوند بخوا و در خداوند رو بکوب که در به رویت گشوده خواهد شد. زیرا هر که بخواهد به دست خواهد آورد و هر که بجوید یابد و هر که بکوبد در به رویش گشوده خواهد شد. عزیزان، عیسی منتظر است که ما از او بخوایم. عیسی این رو از ما میخواد که ما از او بخوایم. خیلی وقتا مشکلی میاد، اتفاقاتی میاد، چالشی میفتی، به همه چیز چنگ میزنی جز عیسی. دنبال همه چیز میری جز عیسی. میدونی؟ از همه مشاوره میگیری جز بشینی دعا بکنی. این نشان از چیه؟ ضعف ایمان و نشناختن درست هویت عیسی مسیح. کسی که عیسی مسیح رو، هویت درست عیسی مسیح رو بدونه، حرف عیسی رو، کلام عیسی رو بدونه، میاد در حضور عیسی. چون خود عیسی میگه بخواهید که به شما داده خواهد شد، بجویید که خواهید یافت و بکوبید که در به رویتان گشوده خواهد شد. من منتظر هستم که از من بخواهید در من رو بکوبید. نه؟ در لوقا فصل 18 آیه 1 تا 8 اون داستان بیوه رو داریم. بیوه مصر که میاد دست از درخواست نمیکشه. دست از درخواست نمیکشه. عزیزان، در دعاهاتون دست از درخواست نکشید. ایمان حقیقی تسلیم نمیشه. تسلیم شدن تو کارش نیست. و این داستان بیوه رو بخونید حتما، بعداً رفتین خانه امروز حتما بخونید که چقدر با پافشاری تونست به دست بیاره. و در عبرانیان فصل 11 6 به ما میگه بدون ایمان ممکن نیست بتوان خداوند رو خوشنود ساخت. زیرا هر که به او نزدیک میشود باید ایمان داشته باشد که او هست و جویندگانش را پاداش میدهد. عزیزان، ایمان کلید دریافت شفا و توجه خداوند است. اگر میخوای توجه خداوند رو به خودت جلب بکنی، اگر میخوای شفا بگیری، ایمان کلیدش هست. میدونی؟ این مهم هست. اشعیا فصل 61 آیه 1 میگه روح خداوند یهوه بر من است، زیرا خداوند مرا مسح کرده تا فقیران را بشارت دهم. او مرا فرستاده تا دلشکستگان را التیام بخشم و آزادی را به اسیران و رهایی را به محبوسان اعلام بکنم. عزیزان، مأموریت عیسی مسیح از ابتدا شفاست، جسمانی و روحانی. فقیران رو بشارت دهم، دلشکستگان رو التیام بخشم، آزادی رو به اسیران و رهایی رو به محبوسان اعلام بکنم. این مأموریت عیسی هست.
و تو باید با توجه به این مأموریتی که در عیسی هست تو از عیسی بخوای. یوحنا فصل 10 آیه 27 میگه گوسفندان من صدای من گوش فرا میدهند، من آنها رو میشناسم و آنها از پی من میآیند. چه کسی از خداوند عیسی مسیح میخواد؟ کسی که او را میشناسد، نه صرفا رفتم توی کلیسا و تمام، یک ایمان آوردم، یک آبم ریختن روم و تعمید گرفتم و تمام. راجع به عیسی چی میدونی؟ هیچی. عیسی چه قدرتی داره؟ هیچی. عیسی رو میشناسی. در کجا میشناسی؟ در کلامش. و با توجه به این شناختش تو ازش خواسته داری، درخواست میکنی که اینو میخوام اونو میخوام و رفتارت عوض میشه و تو در حضور او میستی. نه اینکه بخوام و برم دوباره در زندگی گذشتم. عیسی من این رو میخوام، دوباره عبام رو بردارم. این رو نمیخواد. عبات رو انداختی و عبای گدایی رو انداختی، دیگه در حضور عیسی اون ردای نو رو میگیری. میدونی؟ برای عیسی زمان میذاری، برای عیسی قربانی میکنی، برای عیسی تسلیم هستی، اطاعت داری، فروتن میشی. و میگه عیسی میگه اون گوسفند منو میشناسه، میدونه من چه چیزی رو دوست دارم، از چه چیزی بدم میاد. پس مطابق آنچه که من دوست دارم اون گوسفند میاد رفتار میکنه، نه مطابق آنچه که خودش دوست داره، دنیا بهش میده یا نفسش میخواد. گوسفندی که گوسفند عیسی هست میاد میگه عیسی جان من امروز میخوام این کارو بکنم، آیا در اراده تو هست یا نه؟ مشورت میکنه. اولویتش نظرخواهی کیه؟ عیسی هست. نه چون دیگران میکنن منم میکنم. همرنگ جماعت شو گرخواهی رسوا نشی. نه، گرخواهی رسوا شوی همرنگ جماعت شو. عیسی میگه تو نباید همرنگ جماعت باشی، تو نباید مثل دنیا باشی. من تو رو برگزیدم تا مال من و مثل من و شبیه من باشی و برای من زندگی کنی. عزیزان باید از خودمون بپرسیم آیا هنوز اون عبای گدایی رو نگه داشتم؟ گذشته هام، ترس هام، نگرانی هام، اون امید بستن به هویت گذشتم که چی بودم، من مال کجا بودم، نمیدونم من